سلام دوستان، وقتتون بخیر. با لغات اصطلاحات کاربردی در ترکیه استانبولی در خدمتتون هستم. به ترتیب: مرحبا، سلام. hoşça خدافظ. günaydın، صبح بخیر. iyi geceler، شب بخیر. teşekkür ederim، متشکرم. üzgünüm، ناراحتم. hoş geldiniz، خوش اومدین. lütfen، لطفاً. buraya، اینجا. orada، آنجا. rica ederim، rica ederim، خواهش میکنم. من، sen، تو. mükemmel، عالی. sorun değil، مشکلی نیست. ben iyiyim، من خوبم. evet، بله. hayır، نه خیر.